تاریخ دوستیمون اینا رو بپرسه اصلا میرم رو هوا. وطنمه دیگه. خودم نوشتم نمیتونم از رو بخونم. تو هم مثل جمهوری اسلامی چرا پیاما رو پاک میکنی؟ جواد خیابانی باشه. جفتش رو ریجکتی گرفتم از کشور فرانسه. درآمدت از کجاست؟ میگم اتاق فرمان کمک میگیرم. یه ذره گلومو تازه کنم. یه کافی ریختم. چطور میشه ملیت ایرانی رو حذف کرد؟ یه سایت دوستیابی واسه پیدا کردن دختر روس، یا باید ژاپنی باشی یا مثلا باید ایرانی باشی. دوستان سلام، با یه ویدیو دیگه در خدمتتونم. امروز یه سری سوالا هستش که توی 2 تا صفحه نوشتم، میخوام به این سوالا جواب بدن. 1 سالی میشه که همچین ویدیویی نذاشتیم. تو کامنت ها خب معمولا جواب میدم، ولی خب بهتره که تو قالب ویدیو هم بعضی وقتا این کارو بکنیم که بقیه هم استفاده کنن. قبل از هر چیزی خودم معرفی کنم واسه دوستایی که جدید به کانال ما اضافه میشن و منو نمیشناسن. من اسمم ایمان، فامیلیم گلشاه. توی سال 2024 تو الان 32 سالمه و توی روسیه زندگی میکنم. معمولا نصف سالو تو روسیه هم 6 ماه 7 ماه و بعد میرم تایلند. یه 4-5 ماه تایلندم. اگه بین این یه سال 1-2 ماه اضافه هم داشته باشیم میریم ایران. معمولا به این صورت میچرخیم. حالا مگه اینکه یه مسافرت‌های دیگه هم بخوره میریم. عرضم به خدمتتون سوالا زیاده، ولی من یه چند تاشو گلچین کردم نوشتم که به درد همه بخوره دیگه. سوالا انقدر سوال زیاده و همه نمیشه جواب بدی. یه سوال جالب ازم پرسید، این بود که چطور میشه ملیت ایرانی رو حذف کرد؟ این خیلی واسم جالب بود. اول از همه چرا آدم باید ملیتش رو حذف کنه؟ این واسم میگم چون انقدر واسم چیز بود که گفتم اینجا تو ویدیو بیارمش. چطور میشه ملیت ایرانی رو حذف کرد؟ ببینید یه سری کشورها هستن حالا مثلا تو اروپا رو نمیدونم، ولی میدونم توی جنوب آسیا مثلا ژاپن، مثل فکر کنم مالزی هم جزو ایناست، یا مثلا سنگاپور رو میدونم هست. شما اگه اونجا اقامت بتونی بگیری، به اقامت دائم بخوام بدن، یه ملیتی فقط قبول میکنن. میدونم اینطوری میشه ملیت رو، یعنی ملیتی که داری رو سلب میکنن، اونو ازت میگیرن یه ملیت، یا باید ژاپنی باشی یا مثلا باید ایرانی باشی. به این صورت میشه. حالا اگه دوست داشتی بری ژاپن، پاسپورت ژاپن رو بخوای، بعد یه ملیت انتخاب کنی. یکی نوشته بود بچه کجایی، قهرمان چه رشته ورزشی هستی؟ مازندرانی هستم، بچه شهر تونکابون، یا اسم جدیدش تونکابون، قدیما میگفتن شهسوار، بچه اونجام. و ورزش هم که من از بچگی از سن تقریبا 12-13 سالگی توی رزمی بودم، ورزش بوکس. حالا چند تا مقام دارم تو ایران، مقامات مختلف، استانی و این داستانا. بعد رفتم توی کیک بوکس، یه مدت تو کیک بوکس فعالیت میکردم که بعدش مهاجرت کردم تایلند. توی تایلند هم تو رشته مویتای به صورت رزمی آزاد، ورزش بزن یه چند سالی، یعنی چند سالی که تا 2018 به این ورزش مشغول بودم. واسه قهرمانی مسابقه نمیدادم، مسابقات آزاد به خاطر پول معمولا، یعنی شرط بندی و این داستانه میشه. توی تایلند خیلی این پاپولاره، یعنی خیلی اوکی، همه بیشتر ورزشکارا میرن این کارو میکنن، واسه سازمان‌های مختلف بازی میکنیم. اونجا ورزش میکردم. از سال 2018 یه آسیبی دید پام، دیگه ورزش پامو عمل کردم، زانومو دیگه ورزش حرفه‌ای و 1.5 سال دور بودم. که بعد اومدیم شروع کنیم، کرونا شروع شد، مسیر زندگی ما عوض شد و رفتیم ایران. یه مدت از اونجا رفتم توی بدنسازی، یعنی تقریبا از سال 2020 هم دارم بدنسازی کار میکنم که به صورت حرفه‌ای شده. و یه چند تا مسابقه هم دادم که بچه‌هایی که دنبال میکنن توی اینستاگرام هم مخصوص همین کاره، که شما میتونی چیزای ورزشی من رو دنبال کنی. بیشتر از لایف استایل روزمرگیم توی اینستاگرام میذارم که انتهای ویدیو یا توی چیز واسهتون دیسکریپشن مینویسم آدرس اینستاگرامو، میتونید بریم اونجا. سوال بعدی اینه که تو هم مثل جمهوری اسلامی چرا پیاما رو پاک میکنی، کامنت ها رو؟ حالا من نمیدونم جمهوری اسلامی این کارو میکنه نمیکنه، اون که حالا یه بحث سیاسیه که من اصلا نمیخوام واردش بشم، چون آدم سیاسی نیستم، نه اینوری هم نه اونوری. راستش اینو من پاک نمیکنم. من تا حالا حتی یه بارم نشده یه کامنتی رو از کسی پاک کنم، چون اصلا دلیلی نمیبینم. کامنت بد خوب هر چی باشه، بیشتر دوستان لطف دارن همیشه واسم کامنت خوب میذارن، ولی من معمولا هیچ کامنتی رو هیچ موقع پاک نمیکنم. مگه اینکه این یه باگیه که توی توی یوتیوب، چون شما با وی پی ان وصل میشی، یه سری ها میپره، مثلا سابسکرایب ها میپره، کامنت ها میپره، لایک ها میپره. بارها شده بچه‌ها کامنت گذاشتن آقا ما 10 بار لایک کردیم، لایک ما میپره. چرا؟
اینا به خاطر فیلتر بودن تو ایرانه و از اینی که شما VPN استفاده میکنید. یه ذره گلومو تازه کنم. یه کافی ریختم. خرج مخارج تو مسکو چقدره؟ ببینید من مسکو زندگی نمی کنم. من تو شهر سیبری هستم، توی شهر نووسیبیرسک، تو مرکز استان سیبری. یعنی سیبری استانه، میشه بزرگترین استان روسیه اگه اشتباه نکنم. اشتباه که نمی کنم، درست میگم. بعد ما مرکز استانیم، یعنی این شهر ما میشه سومین شهر بزرگ روسیه. اول مسکو، سن پترزبورگ و اینجا من چند تا ویدیو تهیه کردم، ویدیوهای مربوط. اینا رو همه رو توی دیسکریپشن میتونیم بریم، پایین هست، این بالا، حالا یه انور میاد سمت چپ یا راست، میذارم یه سری ویدیوهای مربوط به این سوالاتون که قبلا تهیه کردم و میتونید ببینید که کامله که اینجا چقدر هزینه شه. ببینید توی مسکو فرقش با اینجا، شما فقط توی اجاره خونه و این چیزا یه ذره هزینه‌تون بیشتره و اینا خرج مخارج خورد خوراک همه تقریبا یکیه. حالا من مسافرت رفتم مسکو، یه 3-4 بار رفتم، مثلا قیمت مرغ، گوشت تفاوت مثلا چشمگیری نداره، اگه هم باشه مثلا 4-5 روبل، مثلا چیز خاصی نیست. فقط اجاره خونه اونجا بالاتره، تقریبا 2 برابره، یعنی 1.5 برابر تا 2 برابر. اونم بستگی به لوکیشنی که داره شما انتخاب میکنی داره. حالا برین اون ویدیو رو ببینید که قشنگ توضیح دادم خرج و مخارج چقدره، که قشنگ دستتون میاد که حالا یه ذره اجاره خونه رو شما بیشتر حساب کن. یه سایت دوستیابی واسه پیدا کردن دختر روس بهمون، یعنی واسه دوست شدن بهمون معرفی کن. ببین سایت های دوستیابی راستش من نمیشناسم زیاد، ولی میدونم سایت بدو و یه دونه هم هست یادم رفت، یه دونه بدوه، یه دونه مارینا. Do you know which site they can find friends? Yes, some application for they find friends. I know Bado and have one more, I forget the names. Mamba. What? Mamba. Mambo. مارینا میگه مامبو. این دوتا سایت، یه دونه دیگه هم از یادم نمیاد، اگه یادم اومد مینویسم زیر همین ویدیو. تو این سایت ها میتونید برید دوست پیدا کنید. از اون پشت کمک، از چی میگن، اتاق فرمان کمک میگیرم. من دارم ویدیو ضبط میکنم، اون در اونجا میخوره تو آشپزخونه مارینا. و عرضم به خدمتتون سوال بعدی اینه که چرا ویدیو تکراری میذاری؟ من ویدیو تکراری نمیذارم دوستان. ببینید مثلا تو سفری که ما به تایلند داشتیم، پارت های ویدیو رو همه رو به نوبت گذاشتم، بعد سفر که تمام میشه میرم یه جای دیگه، یه ویدیو کامل میذارم، یعنی اونو کلشو یه جا میذارم که یه سری دوستانی که از دست دادن، مثلا خب یه وقتایی میشه طرف سر شلوغ ویدیو رو از دست میده و اونو دیگه کامل میتونه از اول که ما رفتیم تایلند تا برگشتیم رو ببینه، یا ویدیوی ایران هم به همین صورت. اگه میخواین اون پارت رو ببینید، برید تو چنل قسمت ویدیوها رو بزنید، دونه دونه ویدیو هست دیگه، میتونید اون پارت رو ببینید، مثلا اون ویدیویی که دوست دارید. پس ویدیوی تکراری نمیذارم، فقط انتهای هر مسافرتی که میکنیم یه ویدیو کامل هم میذارم. هزینه‌های سفر به تایلند چقدر میشه؟ ببینید اون بستگی به شخص داره. یه سری سوالا که مثلا مشابه بود من تو این لیستم نیاوردم، میگم این لینک های ویدیویی که مربوط به این سوالا میشه رو میذارم. قبلا هم سال قبل و یا قبلش هم توی یه ویدیو جواب داده بودم به این سوالا. اینا رو میتونید برید، یه سری سوالا هم اونجاست که جوابتون رو میتونید بگیرید. هزینه‌ها بستگی به شخص داره. ببینید از این شهری که ما هستیم معمولا $1000 تقریبا، حالا مثلا یه $100 بالا پایین میشه هزینه بلیت ما هر سری میشه که میخوام بریم تایلند. دیگه 2 نفریم، بین 1500 تا $2000 همیشه پول بلیت میدیم، یعنی تو بهترین حالتش $1500 رفت و برگشت. این پول بلیتمونه. و عرضم به خدمت هزینه اونجا هم، خب من اونجا چون سالها زندگی کردم، بعد اینو میگم که دوستان جدید نمیدونن، 10 سال اونجا بودم قبلا فیکس، به خاطر همین خب راه و چاه و بلدم. ولی بخوام به طور میانگین به شما بگم، ماهی مثلا 15000 بات که میشه $500 تقریبا، شما باید بابت اجاره خونه در نظر بگیرید. ولی ما چون ادونچریم، میریم میچرخیم این ور اون ور، همیشه با موتور مسافرت میکنیم، قطعا هزینه ما بیشتر میشه، چون ما خب نمیتونیم معمولا خونه اجاره کنیم که
ما میریم مثلا یه هفته این تو این شهر میمونیم، یه هفته میریم پوکت، پاتایا، میریم این ور اون ور، بعد هتل بگیریم. هتل هم سعی میکنیم همیشه میگم ما اون باجت رو انتخاب کنیم که مثلا یه چیزی به صرفه باشه. دیگه روزی 700 بات باید باشه. یه روز ممکنه 500 بات اجاره کنی که الان تو این قیمت خیلی کم شده. سالهای قبل هتل 400 500 باتی زیاد بود. 1000 باتی دیگه همه جا هست. خب یعنی راحت میتونی یه هتل 1000 باتی 3 ستاره اینا میشه پیدا کنی. ولی مثلا ما میانگینش رو میگیریم 800 دیگه. یه روز 500، یه روز 900، یه روز 700 تو این سفرمون. دیگه روزی 800 بات میشه مثلا تو ماه. خب هر روز باید یه جا بخوابی دیگه. مثلا شما حساب کن مثلا میشه 24 5000 بات نسبت به یه خونه 10000 بات. 24 5000 بات هم میشه مثلا 700 دلار 800 دلار تو این مایا. درآمدت از کجاست؟ درآمدم که اولا که یوتیوب یه بخشی درآمدم از اینه که البته فکر نکنید من هنوز اونقدی توی یوتیوب درآمد ندارم که بخوام فقط به این اکتفا کنم و مربیگری میکنم. زمانی که تو روسیه هستم به صورت فیزیکی هم مربی بدنسازی هم مربی ورزش رزمی هم مثل مویتای بوکس و کیک بوکس اینجا شاگرد دارم. زمانی هم که مسافرت میکنم یه سری شاگردا حالا توی رزمی نمیشه، شاگردای بدنسازی ما آنلاین میکنم، یعنی باشون آنلاین کار میکنم و یه سری شاگردام از اقصا نقاط دنیا دارم دیگه، مثلا از امریکا، اروپا، این ور اونور شاگرد دارم، به صورت آنلاین باشون کار میکنم. پس درآمد من اینه. تو روسیه راحت کار پیدا میشه. عرضم به خدمتتون که ببینید معضل اصلی تو روسیه واسه کار کردن اینه که شما باید زبان بلد باشی. اینو نه من، همه یوتیوبرها میگن و من همه اونایی که اینجا زندگی میکنن منظورمه میگن و منم اینو قبلا تو اکثر ویدیوام که راجع به روسیه صحبت کردم اینو گفتم. شما باید زبان بلد باشی. حالا یه چیز مهمتر، شما زبان هم بلد باشی احتمالش خیلی زیاده کار پیدا نکنید. راستش ببینید مثلا مارینا نامزد منه، حالا واسه دوستانی که نمیشناسن تو ویدیوها هستش همیشه. مارینا come here say hello. بذار بیارمش بس بعد دوستانی که ندیدن یه هلو بگی، داره میخوره. بدو say hello to everyone. Hello to everyone. Okay go. این ماریناست. اینم که کار خودشو داره، بحث جداست. واسه سوال فراموش کردم. راحت میشه کار پیدا کرد. ببینید مثلا این توی شرکتی کار میکنه، مدیر شرکت جدیدن رفته تو این کار، قبلا کار وکالت میکرد. بعد آدمای جدید که میان مثلا یه وقتایی به من میگه، مثلا میگه یکی اومده میخواد استخدام بشه، لهجه داشت، خب ما قبولش نکردیم. پس اینا مهمه. یه سری کارا هم هست مثلا چون یارو لهجهش روس نبوده خب قبولش نکردن. یه سری کارا به این صورته که خورده سخت میکنه واسه خارجی‌ها کارو. ولی در مجموع مثلا بخوای کار کنی، یه مثال داریم دیگه، کار کن همه جا کارشو پیدا میکنه، پیدا میشه. سخت است ولی میشه. این داستان کار پیدا کردن. از چه راهی میشه اقامت روسیه رو گرفت؟ اینم یه خبر بد واسه کسایی که علاقه‌مندن به روسیه مهاجرت کنن بدم. ببینید قبلا مثلا خب میشه از طریق ازدواج که میشد بگیری، مثلا بچه دار باشی با یه خانم یا آقای روس، با هر کدومشون بچه دار باشی میتونی از طریق بچه اقامت بگیری و سالیانه اینجا یه سری شانسایی به آدما میدن. یعنی شما میتونی ثبت نام کنی، کسایی که میان اینجا زندگی میکنن میتونن ثبت نام کنن توی سری وبسایت‌ها. مثلا یه امیگریشن یه سهمیه سالانه، نمیتونم بگم لاتاری، مثل لاتاری نیست ولی تقریبا هم مثل لاتاریه. جواد خیابانی باشه. بعد عرضم به خدمتتون که مثلا شما میری امیگریشن، سالی یه تایمی هر استانی فرق میکنه. اونجا اسمتو مینویسی، بهت سهمیه سالانه میدن. اون سهمیه سالانه اگه اسم در بیاد، شانس هم معمولا خیلی بالاست، 2-1. یعنی چون انقدر مهاجر نیست و تعداد شانسایی که میدن زیاده. مثلا 1000 نفر 500 نفر قبول میشن، اینجوری میگن. ولی سهمیه‌ها والا هر استانی متفاوته. اونجا اگه اسم در بیاد یه اقامت موقت بهت میدن 3 ساله. قبلا به این صورت بود، کوتاه توضیح بدم، اقامت 3 ساله رو میگرفتی، 3 سال اجازه کار داری، میتونی اینجا زندگی کنی و اونو میتونی تبدیل کنی به اقامت دائم، که من خودم هم همینجوری گرفتم. 1 سال از این بگذره، یعنی 2 سال هنوز داری، 1 سال بگذره، شما میتونی اقدام کنی واسه اقامت دائم. ولی بعد اینجا مشغول به کار شده باشی، تکس تو پرداخت کرده باشی، مالیات تو پرداخت کرده باشی و اینا، بعد میتونی اقدام کنی واسه اقامت دائم. بعد
مدارکات همه چی تکمیل باشه اقامت دائم رو میگیری. اقامت دائم رو که میگرفتی میتونستی تو 3 سال تبدیلش کنی به پاسپورت اینترنشنال. اون اقامت دائم واسه همیشه میتونی اینجا زندگی کنی. یه چیزی مثل شناسنامه ماست، مثل شناسنامه ایرانیه که الان اونو متاسفانه عوض کردن. توی همین 2024 عوض شد، از نوامبر 2023 عوض شد، ماه نوامبر، که شما به جای 3 سال بعد 5 سال زندگی کنی. بعد 5 سال میتونی اقدام کنی واسه پاسپورت روسی که به عنوان یه روس هم میتونی مسافرت کنی بیرون. ولی با اون اقامت دائمه شما میتونی مثل یه روس همه چی رو به شما تعلق میگیره و همه کار میتونی داخل کشور رو کنی. میتونی خونه بخری، زمین بخری، بیزنس بزنی، کار کنی، واسه همیشه اینجا بمونی. داستانش اوکیه، فقط نمیتونی به عنوان یه روس بری خارج از کشور. تا اون پاسپورت اصلی 5 سال طول میکشه. این داستان اقامت. که ازدواجم کنی به همین صورت، ازدواجم میکردی اقامت دائم تو که میگرفتی 3 سال بعد میتونستی تبدیلش کنی به همون پاسپورته که اونم شده 5 سال. یه ذره داستان شده دیگه. با اینکه این همه اذیت میشی، خودم نوشتم نمیتونم از رو بخونم. چرا با اینکه این همه اذیت میشی باز میای ایران؟ اینو دوستان پرسیدن روی ویدیویی که اومدم ایران، چون واقعا شما دیگه میدونید هر سری میام ایران نمیدونم چرا اذیتم میکنن. از همون بعد به ورود تو فرودگاه پدرمو در میارن تا موقع خروج. دلیلشو نمیدونم. حالا چرا میام ایران که ماریان can you give me a coffee please؟ چای بیار، یه چی قهوه بیاره. give me tea please not coffee. چرا اذیت میشم که چرا دوباره میام اذیت میشم دوباره میام؟ دلیلش اینه که دوستان ببینید وطنمه دیگه. مگه میشه برنگردم وطنم؟ خانواده‌ام اونجاست، مادرم اونجاست، خواهرم، برادرم، کلا اعضای خانواده‌ام همه تو ایرانم، فقط من بیرونم. باید بیام دیگه، دلم تنگ میشه و همیشه معمولا سالی یه بار رو سعی میکنم بیام. شده قبلا مثلا 3 سال خورده‌ای هم نیام، ولی معمولا دیگه الان مخصوصا از زمانی که با مارینا آشنا شدم سال 2019 بود فکر کنم، هم دیگه رو دیدیم اواخر 2019 نیمه دوم. دقیقشو نمیدونم، مثلا یه چی میگن تاریخ دوستیمون اینا رو بپرسه اصلا میرم رو هوا. نمیدونم اون مردا، حالا نمیدونم همه اینجوری هم، ولی من اینجوری هم، همه رو یادم میره. تاریخ تولدش فقط یادمه. آقا ولش کن. اینو بهتون بگم که مجبورم بیام. از زمانی هم که با مارینا آشنا شدم معمولا هر سال میام، چون این بعدش نمیاد سالی یه بار بریم ایران، که این سری دیگه خیلی اذیتمون کردن. کدوم شهر واسه روسیه کدوم شهر واسه زندگی تو روسیه بهتره؟ یعنی کدوم شهر روسیه واسه زندگی بهتره؟ اینجوری بهتر شد. بعد کدوم شهر که اونم بستگی به شخص داره. ببینید علاوه کیفیت زندگی و سطح زندگی قطعاً مسکو از همه جا بهتره. یعنی من به جرئت بهتون میگم از روسیه که بحثش جدا، از 90% کشورهای درجه یک اروپا مثلا چی بگم، مثل فرانسه، آلمان، ایتالیا، انگلیس هم بالاتره. یعنی خود مسکو خیلی کیفیت زندگی بالاست، ولی هزینه هم بالاست دیگه. توی سوالای اول بود جواب دادم، اونجا هزینه خونه بالاست، سری هزینه ها واقعا گرونه، ولی خب کیفیت زندگی بالاست. بعد اونجا میشه سن پترزبورگ. بعد من تجربه زندگی تو شهرهای دیگر رو ندارم، ولی میدونم شهر ما سومین شهر بزرگ اینجاست دیگه، تقریبا 2 میلیون جمعیت هم داره. اینجا هم خیلی اوکی، مردمای خفن، ماشینای خفن تو خیابون، معمولا همه ماشینای. خب شما کیفیت زندگی رو میتونی از عموم ببینی. یعنی شما میری تو خیابون اصلا میبینی ماشینای گرون قیمت، مثلا بنتلی، نمیدونم رنج روور، حالا خیلی از ماشینای دیگه مثلا زیاده. خب میفهمی کیفیت زندگی اونجا بالاست. حالا میگم شاید مثلا شهرهای دیگه هم باشه، من نمیدونم. این مسکو از همشون پس بهتره. بهترین فصل برای سفر به تایلند. بهترین فصل اینم جواب داده بودم، ولی اینجا هم جواب میدم چون تایلند یه جای توریستیه و به هر حال توریست زیاد میره. بهترین فصل از مثلا به ایرانی از عید خودمون مثلا میشه همون اسفند و اواخر اسفند، یعنی همون عید مثلا میشه فروردین اینجوری بگم، تا آذر خوبه، تا اواخر آذر. اینا خیلی تایم خوبیه دیگه، مثلا یه میشه تقریبا 7-8 ماه. ولی خب
این اولش یعنی از فروردین، اسفند و فروردین گرمه، بعد کم کم میره رو به فصل بارندگی، یعنی هرچی اواخر تر بری بهتره. ولی کلا این نصف سال تقریبا تایم خوبیه کسایی که میخوان سفر کنن. من خودم شخصا حالا الان یه سری داستانه تایمای خاص میرم، ولی علاقم همیشه به اینه که مثلا مهر برم، مهر، آبان، آذر، این موقع بارندگی، هوا خیلی گرم نیست، سرد که نمیشه ولی شبا خنک میشه، خیلی لذت بخشه تو این فصل. ولی در کل یه کشوریه که شما 365 روز سال هر موقع بری لذت میبری. برو یه کشور اروپایی یا آمریکا زندگی کن. اینو خیلی ها بهم گفتن، خیلی هم ازم میپرسن. راستش قبلا اقدام کرده بودم برم اروپا، مثلا سال آخرین باری که اقدام کردم سال 2016 فکر کنم بود، دو بار 2015 16 حالا بارها اقدام کردم البته به کشورهای مختلف، ولی به صورت جدی که مثلا هزینه کردم با وکیل و اینطوری سال 2015 یه بار بود، 2016 هم یه بار بود که جفتش رو ریجکتی گرفتم از کشور فرانسه. قرار بود برم فرانسه، بعد از فرانسه برم آلمان زندگی کنم. و الان که تو این شرایطم خیلی خوشحالم که اینجوری نشده. نمیدونم فقط الان از شرایطم اوکی ام. یعنی این که خیلی ها میگن برو، از شرایطم واقعا راضی ام. یعنی با عقل و ذکاوت و هوش و چیز خودم اومدم اینجا دارم زندگی میکنم. اصلا به این نیست که حالا جایی نبود، نه. اگه من تایلند خیلی شرایطم خوب بود، داشتم زندگی میکردم. اینجا از شرایطم راضی ام. شاید اگه اون موقع میرفتم عوض بود، یعنی شرایطم عوض میشد، فرق میکرد، نمیدونم چه اتفاقی میافتاد. ولی الان خوشحالم که اصلا نرفتم. دوست دارم واسه تفریح برم ولی واسه زندگی نه. سرمایه هوا در شهر شما چقدره؟ ببینید اینجا خب مرکز استان سیبریه دیگه. سیبری یادمه تو ایران همیشه مثلا یه ذره سرد میشد آدم زیاد لباس میپوشید، میگم مگه سیبریه چرا اینقدر لباس پوشیدی؟ اینجا مثلا توی اینجا توی زمستون طولانی داری، معمولا 8 ماه تا 10 ماه سرده. 8 ماه که 100% هست. بین -20 تا -50 تغییر میکنه. مثلا یه روز میشه -20، یه روز میشه -40، یه روز میشه 30. ولی مثلا دیگه -20 معمولا هست دیگه این متغیره که خیلی سرده. مثلا من میگم -20، شما فکر نکن مثلا راحت میتونی بری قدم بزنی، نه، واقعا لباسای خاص باید بپوشی، لباسای خاص واسه سرما. چرا از مشکلاتتون هیچ وقت نمیگید با مارینا؟ مشکلاتمون با مارینا به خدا همینجوری نوشته بود سوالو، منم همونو نوشتم، یعنی حتی عوضش نکردم، ولی لغت یارو اینجوری نوشته بود. بعد مشکلاتمون آخه مثلا چی بگم؟ مثلا بیام از ویدیو بگیرم بزنیم همو، مثلا بگم آقا سر فلان چیز دعوامون شد. ما هم یه انسانی مثل شما، ما هم دعوامون میشه. ولی معمولا ما اتفاقا یکم این سوال پرسیده بود، این سوال توی این سوال میخوام جواب بدم که شما واقعا همیشه همینطوری خوب و خوش و خرمی، عاشق همین یا جلوی دوربین؟ نه بچه‌ها، اصلا من کلا یه شخصیتی دارم. حالا کسایی که با من بیشتر در ارتباطن، چون یه سری از شما دوستان باعث افتخار بنده است که مثلا توی اینستاگرام همیشه به من مسیج میدن، بیشتر با من پیگیرن. یه سریاتون هم که با من دوستین، حتی دوست نزدیک. و ببینید ما کلا همینجوریم. یعنی من آدمی نیستم مثلا جلوی دوربین یه جوری باشم، خودمونیم. اصلا هم مارینا این شخصیت رو داره، هم من، خودمونیم. اینجا چیزی که دور میمونی توی واقعیت هم همینه. و عرضم به خدمتتون که مشکلات هم داریم دیگه، دعوام میگم انسانیم دیگه، دعوامون میشه سر چیزهای مختلف. تو خیلی چیزا واقعا اختلاف نظر داریم. ولی مثلا یه درصدی به شما بگم، مثلا ما 65% شاید هم تا 70% بیشتر کارامون با هم مثلا با هم نظریم. این خیلی رابطمون رو زیبا کرده، چون من قبلا تو رابطه‌ای بودم که مثلا 50-50 بودیم، یا مثلا 40-60 بودیم. ریاضی مونیم 40-30. بعد خب اون رابطه رو سخت میکنه. یعنی از با یکی مثلا 100% یا 80% اختلاف نظر داشته باشی تو اکثر چیزا، هی دیگه دعوا میشه. و یعنی دعوا که میشه دیگه، ولی اونطوری هم نیست که مثلا هر روز به جون هم بیافتیم، نه. و اینم از این دیگه. این سوالا رو نوشتم. بازم اگه میگم یه سری سوالای
باشه که بقیه هم بتونن استفاده کنن، حتما توی کامنت واسم بنویسید. اونم سر یه تایم مناسب جواب میدم. یه سریش هم تو همون کامنت ها جواب میدم. اگه ببینم سوالا خیلی باحال و خاصه، یه ویدیو دیگه راجبش میگیرم. اگه هم میخواد کم ویدیو میذارم دیگه ببخشید، یه خورده درگیرم. میذاریم مشکلات مسافرتایی که رفتیم، شما مثل داداشای خواهرای منین، هنوز مشکلات مالیش مونده دیگه. بعد اونا رو حل کنیم که هی به من میگن آقا کی برمیگردی تایلند، کی میریم به زودی میریم. فقط میگم اون مشکلات مالی و از قبل بعد پولا رو بدیم، بعد بلیط بخریم. به هر حال سفر هزینه داره دیگه. گفتم که $2000 الان همیشه چک میکنم، بلیط خیلی گرونتر شده، تقریبا $2000 2000 خورده دلار پول بلیطمون میشه راحت. و بعد حالا اون هزینه‌های اونجا هم بماند. میریم به زودی تایلند اگه خدا بخواد و دوباره یه سری ویدیوهای جدید مسافرت میکنیم. حالا تو روسیه هم یه سری برنامه‌ها دارم، به خاطر همین مشکل اقتصادی نتونستم انجام بدم. دوست داشتم برم یه جاهای خفن روسیه رو ویدیو بگیرم. همراه ما باشید. مرسی که همیشه حمایت میکنید، لایک میکنید، سابسکرایب کنید. با دوستای دیگه‌تون این ویدیو رو به اشتراک بذارید. دوستتون دارم. تو ویدیوی بعد میبینمتون. خداحافظ.